با عرض احترام و ادب خدمت شما دوستان نهایت عزیزم، امیدوارم که هر یکی شما روزی خوب و خوش و با سعادت داشته باشید. ما از قصه های مثنوی می گفتیم به شما و آن قصه آمده بودیم که زندانیان درباره آن مفلیس به قاضی شکایت کردند. ما قصه رو شروع کردیم، اما از آنجا که بسیار وعید های خوب در اول قصه بود ما به آنها پرداختیم و خود قصه رو به شما گفته نتوانستیم، فرصت نشده بود و امروز ادامه همان را براتون پیشنهاد خواهیم کرد. خوب، به بیت 614 هم رسیده بودیم. خلاصه ما گفتیم که این مرد بسیار پرخور بود. وقتی که در زندان بود همه زندانیان از او راضی نبودند، هر کی می نشست اون می اومد خلاصه خوراک آنها رو می خورد. به اینجا رسیدیم که با وکیل قاضی ادراکمند اهل زندان در شکایت آمدند. زندانیان همه جمع شدند به وکیل قاضی که آمد و زندان رو خبر گرفت شکایت خود را رسانیدند. گفتند که سلام ما به قاضی برکنون، بازگو آزار ما زین مردیدون سلام ما را به قاضی برده رسان و آزار و رنج و اذیت ما را که از دست این مردی نادان میکشیم به او رسان. خب این مردم چیکار کرد؟ رفت شکایت همه اینها را شنید، به قاضی بازگو کرد که همه از دست او شکایت دارند، چون هر کس میخواهد یک طعام میخورد او مثل پشه سری آن طعام حاضر میشود و طعام آنها را میخورد و نمیگذارد آنها راحت کنند. خب قاضی وقتی که بررسی کرد خب دید واقعا این همین طور است، مفلیس است، چیزی ندارد و برعکس زیانش به این زندانیان رسید ایستاده است. به خلاصه اومد و گفت قاضی خیز از این زندان برو سوی خانه مردرگی خیش شو. قاضی وی را گفت که تو دیگر از این خانه برو، از این زندان رو به همون خانه. ما تو را که حکم ابد داده بودیم که تو باید ابدی در این زندان میموندی، اما ما از این قولمون گشتیم. تو برعکس در این زندان مانی، اگر زیانت به ما و به زندانیان بیشتر میرسد بهترش به خانه خودت رو. گفت قاضی خیز از این زندان برو سوی خانه مردرگی خیش شو. زندانبان چی گفت؟ زندانچی چی گفت؟ اون مرد زندانی گفت خانمان من احسانی توست. ای قاضی التماس این کار را نکن، خانمان من همه چی همین احسانی تو هست و همچی کافر جنتم زندانی توست. این زندان برای من مثل جنت است، مرا از اینجا بیرون نکن که گرزی زندانم بیرانی تو برد خود بمیرم من زی تقصیری و کد. اگر تو مرا از اینجا پیش کنی من میمیرم، من چیزی ندارم. همچو ابلیسه که میگفت ای سلام ربی انذرنی الی یوم القیام، مثل همان ابلیس که به خداوند گفته بود که ای خداوند ربی انذرنی الی یوم القیام، مرا تا روزی قیامت مهلت ده، یعنی در این دنیا به من مهلت ده تا من چیکار کنم که در این زندان دنیا من خوشم تا که دشمن زادگان را میکشم. وقتی که همون قصه آفرینش حضرت آدم شیطان رانده شد سجده نکرد، بعد به خداوند گفت که ای خداوند مایلش تو مرا از درگاه خودت راندی به خاطر این آدم که من او را سجده نکردم، لیکن من از تو یک خواهش دارم، تو به من تا روز قیامت مهلت ده، تا روز قیامت مهلت ده و برخی چیزها را به من ده. به واسطه اینها من چیکار کنم؟ من فرزندان این آدم را از راه میزنم. خداوند به اون مهلت داد که ما دیگر در آنجا به ما هم آگاه کرد که این دشمن شما هست و چندین بار در قرآن هم گفته است و این هم میدان مرحمت مبارزه که در این میدان غالب می آید. همچو ابلیسه که می گفته ای سلام ربی انذرنی الی یوم القیام، که در این زندان دنیا من خوشم تا که دشمن زادگان رو میکشم. هر کی او را قوت ایمانی بود، شیطان گفتی ایستاده است، هر کی او را قوت ایمانی بود و از برای زادره نانه بود میسیتانم گه به مکر و گه به ریو تا برارن از پشیمانی غریب. هر کسی که میگود قوت ایمانی، نه ایمان در وجودش باشد در این دنیا، همون غذای ایمانی داشته باشد که برای راه، برای توش راه خودش برای اون دنیا جمع کرده باشد، من آنها را گاه به مکر گاه به فریب به این چیها از آنها میسیتانم که چیکار کنن تا برارن از پشیمانی غریب. بعد فردا که آمدن دیدن که کوله بارشان خالی است، از پشیمانی داد و فریادشان بلند شود. اکنون میگوید که چی طور من میرانم. یکی دو راههایی که مثلا
از ما آنها را میستاند همانها را نشان اینجا مولانا ذکر کردن از زبان شیطان گه به درویشی کنم تهدیدشان. شیطان گفت چطور من فرزندان آدم را گمراه میکنم؟ گه به درویشی کنم تهدیدشان، بعضی وقت آنها را از فقر میترسانم، کم ناداری، یعنی در وجود او تسلط پیدا میکنم، او را میترسانم که چی کار میکنی؟ میمیری از گرسنگی، از گرسنگی میمیری. ما این شرایطی که چند روز ما دیدیم همه دیگر نمیدونستن چیکار کنن، میرفتن بعضی ها با نرخی گران چندین لینگه آرد و کیمچی ها خریده بودن که از گرسنگی میمیریم. حالان که مگر آن خدایی که ما را در بطن مادر در یک جای کوتاه، در یک جای محدود 9 ماه طعام غذای ما را مهیا کرد و ما در آنجا نمردیم، مگر در این دنیای به این کشادی میمیریم؟ آن خداوندی که به تمامی به ذره ترین موجودات رزقشان را میرساند، آیا ما را تنها میگذارد؟ میگن از دوران حضرت سلیمان، روز حضرت سلیمان که زبان تمام جانداران را میشنیدن، از کنار دریا میرفتند، از کنار دریا میرفتند و دیدن یک مورچه، یک زنبور، یک مورچه دانه را میکشاند. با هزاران مشقت دانه را آورد به لب دریا رسید، به لب بحر، همون لب آب که رسید یک قورباغه از آب بیرون آمد و دهانش را کشید. این مورچه دانه را گرفت، پشت آمد، زبان او که بیرون بود روی زبانی همون قورباغه برآمد، قورباغه دهانش را پوشید، رفت درون آب. حضرت سلیمان تعجب کردند، گفتند خدایا این چه حکمت بود؟ این بیچاره اینقدر زحمت کشید آمد این قورباغه این را خورد، این چی شد؟ اندک که آنجا نشسته در فکر بودن، قورباغه از همونجا بیرون آمد، باز دهانش را کشید. این زنبور از دهان قورباغه بیرون آمد و رفت، دانه نبود دیگر. حضرت سلیمان که زبان مورچگان و تمام حیوانات رو میدونستن گفتند که ای مورچه، من از تو سوالی دارم، این چی کاری بود که تو کردی؟ مورچه گفت خداوند در برابر این که برای من عمر داده است، مرا در دنیا یک وظیفه هم داده است که من باید هر از گاهه، نمیدونم هر روز یا که سری چند روزه، یک دانه را می آورم اینجا، تا اینجا وظیفه من است و این قورباغه را مأمور کرده است می آید بیرون، مرا میگیرد میبریم زیر دریا، در زیر سنگ یک موجود زندگی میکند که اون نمیتواند دیگر جا گشت رزقش را پیدا کند و میریم اون دانه را نزد او میگذاریم، او باز همینطور میخورد و زندگیش را ادامه میدهد. یعنی رسالت ما، وظیفه ما در زندگی این است که برای او تامین کنیم. این است. حضرت سلیمان آنجا به رازقیت خداوند دوباره باز ایمانشان که یقین داشتن، باز یقینشان بیشتر شده، گفتن که خدایا من دیگر ماندم از این خلقتی که تو که حتی ریزترین جاندارانی که به چشم ما شاید دیده نشوند و آنها که در کجاها زندگی دارن، تو رزق آنها را فراهم میکنی. پس من انسان چرا ترسم؟ پس من انسان به خاطر چی شکایت کنم که میمیرم از گرسنگی؟ خداوند که برای ما اینقدر قدرت داده است، چرا باید ما نالیم؟ ما از چی باید ترسیم؟ این شیطان است که می آید داخل ما و ما را وسوسه میکند که تو از گرسنگی میمیری. حالا که هر آن کس که دندان دهد نان دهد، خداوندی که دندان داد نان را به ما میدهد. یا که حضرت بیدل جای دیگر میگویند که حضرت بیدل بسیار این معنا را هم زیبا میگویند که غمی روزی مخور بیدل، غمی روزی مخور بیدل، مزن اوراق دفتر را که پیش از طفل خالق پر کند پستان مادر را. ای بیدل تو غمی روزی مخور، ای انسان تو بیهوده این پر خودت را زیق نکن، غم مخور، شکایت مکن، تو خیز کارت را کن، تو حرکتت را کن، خداوند به تو میدهد. تو غمی روزیت را مخور، زیرا آن رازق پیش از اینکه طفل را آفرد پستان مادر را الکی پر کرده برای مهیا کرده است. پیش از آن که ما را آفرد رزق ما را داده است، فقط اینکه باید ما حرکت کنیم آن را به دست آوریم. این است رازقیت خداوند که ما بعضا نسبت او بدگمانی کرده و بعد می آییم و می نالیم، چی کار میکنیم، می میریم، واهمه قحطی چیزی نمی شود. آن خداوند که ما را از آن روزهای سخت نجات داد، باز این را هم از سر ما میگذراند.
این شیطان خودش میگوید گه به درویشی کنم تهدیدشون، گاه من به تنگدستی، به فقر، به ناداری آنها را تهدید میکنم، گه به زلف و خال بندم دیدشان، گاه به واسطه زلف و خال یعنی زیبارویان، یعنی بعضی وقت ما رو تهدید میکند، میترساند، بعضی وقت به هوس ها ما رو میکشاند. یعنی با این دو راه، بعضی وقت تهدید، بعضی وقت با بله بله گفتن و با خوبرویان و با چیزان خوب ما رو دیگر چی بند میکند. قوت ایمانی در این زندان کم است، وان که هست از قصد این سگ در خم است. بعد میگه که لیکن مولانا میگن قوت ایمانی، همون ایمان در این زندان کم است. یعنی همه این ایمان، این گوهری نایاب را ندارند، کم آدمان دارند، اما همانهایی هم که دارند در همون سگ فقط از ترس باید آن رو محافظت کنند. از نماز و صوم و صد بیچارگی، قوت ذوق آید برد یک بارگی. این شیطان می آید و از آن به واسطه نماز و روزه و کارهای خوب و آن کارهایی که ما خوبی ها رو جمع کرده بودیم، آن ثواب ها رو جمع کردیم، اگر مواظب نباشیم، اگر نتوانیم در برابری اون مقابلت کنیم، یک بارگی آمده همش را چیکار میکند؟ از بین میبرد شیطان. استعیذ الله من شیطانه قد هلکنا آه من طغیانه. بعد مولانا میگن که من از شیطان به خداوند پناه میبرم، استعیذ الله من شیطانه، براستی که ما تباه میشیم از دستی او، از طغیان و از کارهایی که اون شیطان میکند اگر ما مواظب نباشیم. یک سگ است و در هزاران میرود. این شیطان خودش مثل یک حیوان است، یک سگ است. یک سگ است و در هزاران میرود، لیکن در وجودی هزاران انسان ها یک باره میتواند وارد گردد. هر کی در وی رفت او میشود. و در وجودی هر کس که شیطان تسلط پیدا کرد، یعنی که وارد شد، دیگر او را مثل شیطان میشود. یعنی شیطان برای کار خودش را آسان کردن در وجود ما انسان ها وارد میگردد، ما را از راه میزند و دیگر وقتی که دید که ما هم مثل او شدیم، به کار خودش میشود، چون میداند که ما دیگر وظیفه او را اجرا میکنیم. برای این انسان ها میشن بعضی انسان ها در صورت انسانان، اما در باطن دیگر تمام همون وظیفه های کارهای شیطان را اجرا میکنند. چون وقتی که گرفتار او شدیم، او دیگر ما را به راههای میبرد که دیگر حتی خودش از ما بیزاری میجوید. ما دیگر کاری او را ادامه میدیم. هر کی سردت کرد میدان کو دروست، دیو پنهان گشته اندر زیر پوست. هر کسی که در این دنیا، مولانا میگویند این بسیار مهم است، هر کسی که در این دنیا تو را سرد کرد، یعنی اگر تو در نزد او نشینی، دلی تو را سیاه کند، تو را به راههای بد برد، به راههایی که عاقبت بد دارد تو را به آن راهها کشاند، اگر با چنین انسان واخوردی، دان که شیطان در زیر پوست اوست. یعنی او هم یکی از لشکریانی که شیطان هست. شیطان الکی در او مسلط شده است و او را سرباز خود کرده است. پر است. مگر ما نمیبینیم در این زندگی که خیلی انسان ها هستند که ما را بر کدام راه ها میبرند، برده به کدام راه های ما را گمراه کرده و به دیگر دولت ها برده و نمیدونم با بهانه جهاد دروغین و دیگر کارها مسلمان ها را بین یکدیگر جنگ میاندازند و باز میگویند شهید شد. کجا مسلمان را کشته شهید میشود؟ مگر اینها شیطان نیستند که بیچارگان انسان‌هایی که از علم آگاه نیستند میبرنشون به دولت‌های قبلا مثلا میدیم به سوریه و به دیگر دولت‌های جنگ زده، به گروه‌های تروریستی آنها را همراه میکردند و چیکار میکردند؟ از راه میزدنشون به بهانه با سخن‌های خوب، تو اگر اونجا بروی شهید میشوی. از کجا مسلمان را کشته شهید شده است؟ اینها همین شیطان‌هایی هستند که مولانا میگویند. یعنی در وجود آنها شیطان رفته است و آنها دیگر کار شیطان را خودشون انجام داده ایستادند. چیزی در کار نیست دیگر برای هیچ کس. بعد می آیند به امنیت دولت، بعد می آیند به مردم، جامعه و همه خطر ایجاد میکنند. یعنی پناه از این گونه انسان ها که واقعا انسان در قالب شیطان هستند. چون نیابد صورت آید در خیال، تا کشاند آن خیالت در وبال. اگر شیطان مثلا هیچ نشده و یگان انسان رو نتواند سربازی خودش کرده آورد نزد تو، گذارد تا تو رو گمراه کند، در خیال تو مسلط میشه. یعنی در خیالت بعضی کارها رو میآورد که تو دیگر از اون راه اساسی خودت باید بیرون شوی. مقصد او ما رو از راه بیرون کردن است. در ذهن ما یک چیزهایی رو ایجاد میکند که ما باید از اون راه بیرون شویم.
گه خیال فرجه و گاه دکان، گه خیال علم و گاه خانمان. گاه می آید در ذهن تو مثلا یک خیال تفریح و کیف و صفا و این چیزها رو، یا که نمیدونم تجارت و علم و زن و فرزند و یک چیزها رو در ذهن ما ایجاد کرده و به این راه ها ما رو تمرکزمون رو از بین میبرد و از راه ما رو چی بیراه میکند. وقتی که بعد مولانا میگن خوب، حالا ما از مولانا سوال میکنیم حضرت مولانا، این شیطان که شما اینقدر میگید که میآید ما رو فلان فلان کار میکند، اگر رفت من حس کردم که در ذهنم چنین وسوسه ها انداخته ایستاده است، یا که دیدم یک نفر آمده ما رو به این راه بد دعوت کرده، در خانه نشسته میخوام یک کاری خوب کنم، در ذهنم آمده پریشانی ایجاد میکند، هر کارا خلاصه میخواد مرا بیراه کند، چیکار کنم؟ یگان راهش هست. اگر ما از مولانا سوال کنیم، مولانا در این بیت به ما جواب میدهند. مولانا میگن بله راهش هست. راهش هست که تو میتوانی از وسوسه شیطان خودت را نجات دهی، ایمن نگاه داری. هان آگاه باش ای انسان، هان بگو لا حول ها اندر زمان، از زبان تنها نه بلک از عین جان. من این را دوستانم بارها خودم همیشه تجربه کردم و میکنم و در زندگیم استفاده میبرم و این را یقین، یعنی با گارانتی به شما میگم که هر وقت اگر دیدید در ذهنتون در قلبتون شیطان نفوذ کرد و خواست یک وسوسه در شما ایجاد کند، دستی خودتون رو روی قلب گذارید، دستی راست رو روی قلبتون گذارید و این ذکر را گویید لا حول ولا قوت الا بالله العلی العظیم. یعنی هیچ قوت و چیزی در این دنیا وجود ندارد مگر قوت خداوندی بزرگ. اگر این ذکر رو فقط به زبان نه، یعنی که با یقین با ایمان عمیق شما قطعا اگر این رو باور کرده گویید، من به شما ضمانت میدهم که چون این حدیث است، من به شما ضمانت میدهم که شیطان نمیتواند همون لحظه، یعنی در حد چند ثانیه حتی، آن وسوسه شیطان در وجود شما بیرون میگردد. این راهکار که بزرگان گفتند و حضرت مولانا هم به ما این رو تاکید میکنند که هان بگو لا حول ها اندر زمان، وقتی که دیدی شیطان به تو میخواهد وسوسه کرده تو رو از راه بگیرد، همان زمان تو این ذکر را بگو لا حول ولا قوت الا بالله العلی العظیم، از زبان تنها نه، فقط به زبان نه بلکه از عین جان. این را به زبان بگو و به قلبت این را چی تصدیق کن که هیچ قوت جز قوت خداوندی وجود ندارد. قدرت شیطان در برابر قدرت خداوند هیچ است. به این خاطر من به قدرت او تکیه میکنم و این قدرت را چی از بین میبرانم، این وسوسه او را نابود میکنم. این راهکارا مولانا به ما میگن خوب. بعد قاضی خلاصه چیکار کرد؟ قاضی وقتی این را دید، او را دعوت کرد و دید که واقعا مفلس است، گفت باید این را دیگر یک کاری کرده و از اینجا او را از زندان بیرون کردند و برای اینکه دیگران فریب او را نخورند، یک هیزم فروش که اشتر داشت، اشتری او را گرفتند، چند تا منادی را دعوت کردند، گفتند این را سوار کنید و گرد شهر گردانید و به همه اعلام کنید که این مفلس است، این بانکروت است، هیچی ندارد. هر کس به این معامله کرد اگر ضرر دید این فریبش کرد دیگر نزد من نآید، من او را دیگر زندانی نمیکنم، چون این در زندان هم باز همین کارش را میکند، یعنی هیچ کس به او دیگر معامله نکند. این کار را کنید گفت و این منادیان گرفتن آمدن از شتر بار کردن و گرد شهر گشته به همه از صبح تا شام اعلام کردند که ای مردم این را بشناسید و با این معامله نکنید که این مفلس است و اگر هر کس نزد قاضی هم شکایت برد دیگر او را چی قاضی زندانی نمیکند و آن ضرر شما رو گرفته به شما جبران کرده نمیتواند. حالا مولانا میگن که خب وقتی که این کار را کرد، آدمی بسیار این بیت مهم است، آدمی در حبس دنیا زان بود تا بود کفلاسی او ثابت شود. انسان هم این را دانید که آن مرد زندانی رمز شیطان است. در این قصه آدمی هم در حبس این دنیا میماند تا کی؟ تا بود کفلاسی، تا آندمه که مفلسی او ثابت شود. برای چی این مرد زندانی را آزاد کرد قاضی؟ چون دیگر اون مفلس بود، چیزی نداشت، هیچ فایده نبود از بندی کردن او. به این خاطر انسان هم تا مفلسیش در این دنیا ثابت نشود، در این زندان که ما در سبت پیشی گفتیم که این دنیا زندان است، تا در این دنیا مفلسی او ثابت نشود او رهایی نمی‌یابد.
حضرت مولانا که گفته بودن این جهان زندان است و ما زندانیان، وارهان زندان و وارهان اینترنت رو وارهان زندان و خودت رو آزاد کن گفته بودن. مفلسی یعنی به این معنا که ما در صورتی که تمام چی رو داشته باشیم هم اگر آن رو از دست دهیم هیچ باکی نداشته باشیم، یعنی دلبستگی به دنیا نداشته باشیم، نه اینکه در فقر و تنگدستی. بله شاید بعضی‌ها در فقر و تنگدستی زندگی میکنند، لیکن انسان‌ها هستن که در بهترین شرایط زندگی میکنند، اما اگر همه آنچه را بازد هم هیچ گویا به او ضرر نرسیده است، یعنی چون به آنچه دلبستگی نداشت، به این خاطر باختن و نباختنش به او هیچ فرقی نمیکند. برای این معلومه آدمی در حبس دنیا زان بود تا بود کفلاسی او ثابت، تا اینکه ما مفلسیمون ثابت شدن ما در این دنیا زندان. مفلسی ابلیس را یزدان ما هم منادی کرد در قرآن ما. بعد مولانا میگن که ای انسان، چنانه که آن منادی ها مفلسی آن من را در شهر اعلان کردن، خداوندم در قرآن به ما چندین مراتب اعلان کرد که ای انسان ها این شیطان مفلس است، با این معامله نکنید، میبازید، به این معامله به شما هیچ فایده نمی آرد. کو دغا و مفلس است و بدسخن، هیچ با او شرکت و بازی مکن. ورکنی او را بهانه آوری، مفلس است و صرف از وی کی بری. اگر تو با او معامله کنی بعد بهانه بیار که شیطان مرا فریب کرد، من قبلا به شما گفته بودم ای انسان ها به این معامله نکنید، این دشمنی آشکارای شما است، این قسم خورده است که شما را از راه میزند. و من به شما هم آگاه کردم که با او معامله نکنید، میبازید. به این خاطر این چهار رو من قبلا به شما گفته بودم میگوید خداوند. خب برای همین عزیزان بیاید این راهی که هزاران نفرها رفتند و باختن ما دوباره آن راه را نرویم. از پیرمرد پرسیدن گفتن که زندگی رو چطور دیدی؟ پیرمرد گفت من زندگی رو همین خیلی دریافتم که وقتی در یک کوچه می رفتم در جوانیم به من گفتن نرو این کوچه عاقبت نداره، نه آخرش بسته است نمیتوانی روی، لیکن من گوش نکردم، رفتم آخری کوچه دیدم بسته، وقتی برگشتم آمدم اولی کوچه الکی پیر شده بودم. کاش که من سخنی آنها را گوش کرده نمی رفتم که این راهی که آنها رفتن من دانستم، اینها به من گفتن، لیکن من گفتم نه من خودم میخواهم روم. رفتم آمدم دیدم الکی پیر شدم. زندگی ما هم عین همین است. با ما الکی قبل از ما اولین انسانی نیستیم که در این دنیا زندگی میکنیم. میلیاردها انسان ها گذشتند، همه به ما گفتن که ما دیدیم این زیان دارد، یعنی تاریخ باید برای ما عبرت باشد، برای چی ما دوباره آن رو تکرار کنیم، برای چی ما خودمون آن رو میخواهیم تجربه کنیم. دیگران رفتن که دیدن زیانش رو، ما از تجربه آنها بیاید بهره بریم، آگاه شویم، تجربه آنها رو استفاده، ما دیگر راه رو استفاده بریم. میدونیم که این چخیلی که مولانا میگو خداوند به ما آگاه کرده است که به شیطان معامله نکن، میبازی. شیطان دشمنی قسم خورده ای توست. خلاصه بعد وقتی که تا بیگاه او را گرفته گشتن آمدن، دیگر منادیان رفتند و این شتربان مفلس را پیاده کرد، میخواست رود. گفت چون شبانه از شتر آمد به زیر، کرد گفتش، آن مرد کرد بود، مردی که شتربان بود، کرد گفتش منزلم دور است و دیر، بر نشستی اشترم را از پگاه جو رها کردم، کم از اخراج کا. این مرد گفت که من اکنون راه هم دور است، من از تو پولی جو نمیخواهم. از سحر تا شام اشتری مرا استفاده بردی. با آن مفلس میگفت شتربان اقلا خراجات همین کاه اشتر را ده، برای من همون راهگیران را ده که من تا شب تو رو گرفته گشتم. گفت تا اکنون چی میکرده این پس؟ هوشی تو کو نیست اندر خانه کس. این گفت که ای مردی عاقل، گفت مگر تا حالا ما چیکار کردیم؟ 10 منادی پیش تو در کیفتت مهار اشتر، من در بالای اشتر، تمام شهر مرا گرفته گشتید و آوازه کردید که این مفلس است، به این معامله نکنید، چیزی به شما نمیدهد. مگر تو در کله در عقل در جاش تو نفهمیدی آواز این 10 نفر را که در میانشان تو خودت بودی؟ طبل افلاس هم به چرخ سابعه رفت و تو نشنیده این واقعه، این رفت و نشنیدی تو این بد واقعه. طبل افلاسی من یعنی که این صدای مفلسی من با آسمان هفتم رفت، تو مگر این را نشنیدی که از من پول طلب میکنی، با من معامله کردی؟ گوشی تو پر بوده است از طمع خام، پس طمع کر میکند کور ای غلام. بعد این گفت که معلوم میشه که گوشی تو را یعنی عقل و هوشی تو را آن طمع پوشانده بوده است.
وگرنه تو الکی فهمیده بودی. یعنی مولانا میگن که طمع و این خصلت های بد روی عقل ما را میپوشاند و انسان را نمیگذارد که درست میند. این مرد مهار اشتر در دست به امید اینکه برای این مبلغ میدهند تا شام او را گرفته گشت، اما شب که شد آمد از این پول طلب کرد، بیخبر از اینکه این 10 منادی چی میگفتند تا حالا که این مفلس است، به این معامله نکنید. یعنی شیطان هم چخیره که در بیت قبل گفتیم خداوند به ما آگاه کرده است که با شیطان این کارها را نکنید که شما را میفریبد، لیکن در بعضی حالت ها روی حواس ما را این حرص و طمع و کینه و بغض و غضب و شهوت و این چیزها میگیرند و آن وقت ما میآییم و گرفتار این میشیم و از آن را بیرون میگردیم. پس پیام این قصه این است که شیطان علیه دشمنی آشکار ما اعلان کرده شده است، نباید به اون معامله کنیم، لیکن ما ندانسته میکنیم. دوم اینکه حرص و طمع و آن چیزها بعضا روی عقل ما را میگیرد و ما خلاصی درست برآوردن نمیتوانیم. فکر کنم این ثبت هم خیلی دراز به درازا کشید، اما چی چاره، چون خیلی بیت های ضروری بودن، با وجود اینکه من چندین بیت رو از من اختصار کردم نگرفتم. نصیب باز ادامه این قصه به پایان رسید، اما بعضی بیت های خوب دیگر هست که در دیگر ثبت ها بهر شما پیشنهاد خواهیم کرد. امیدوارم که از این گفته ها توانیم چیزی به خود گرفته باشیم و با آرزوی این که یک زندگی خوب و شاد و پر انرژی و یک زندگی که همیشه ما رو به راه سعادت برده باشد توانیم برای خودمون ایجاد کنیم و آن رسالت انسانی خود را انجام داده باشیم. تا ثبت های بعدی دوستان نهایت عزیزم، خدایا رو مددگاری شما باشد. خیر عزیزان.